دینی که ازدواج رو مهم دونسته و طلاق درش وجود نداره، مرگ رو تولد ابدی میدونن و برای متوفا هیچ نوع عزاداری نمیکنن. مردمی که فقط گوشت گوسفند نر رو استفاده میکنن و امکان گرویدن به این دین وجود نداره. بله، مندایی ها. البته تو قسمت دوم این ویدیو از آشوریان هم میگیم. مندایی ها یک گروه مذهبی هستن که تو خوزستان بهشون سابعین هم میگن. بیشترشون تو شهر اهواز و اطرافش زندگی میکنن و تو شغلهایی مثل طلا-فروشی و میناکاری فعالیت دارن. میگن دین مندایی به نوعی از دینای قدیم ایران الهام گرفته شده و باورشون بیشتر رو شناخت عمیق و معنوی تمرکز داره. از همه جالبتر پیامبرشونه که یحیای تعمید دهنده است، پیامبری که تو مسیحیت هم جایگاه خاصی داره. یکی از خصوصیات بارز مندایی ها زندگیشون کنار رودخانه است. حالا چرا؟ چون یکی از اصلی ترین آیین دینشون اینه که باید توی آب روان خودشونو بشورن و به نوعی غسل بکنن. واسه همین کنار رودخانه ها زندگی میکنن. اما در طول تاریخ اکثر دولت‌های وقت چه در ایران و چه در عثمانی و بعدش عراق نسبت بهشون سختگیر بودن و این اوضاع تا امروز وجود داشته. حالا کم و بیش. مثلا تو این روزا جمعیت مندایی‌ها تو ایران خیلی کمتر شده و خیلی هاشون رفتن کشورهای دیگه. هرچند تو ایران به عنوان یه دین رسمی شناخته شدن و حتی رهبر ایران هم اونا رو اهل کتاب دونسته، اما چون تعدادشون کمه و ناشناختن، تو ادیان رسمی ایران زیاد ازشون حرفی زده نمیشه و نماینده‌ای تو مجلس ندارن. میگن در قدیم سابعین به خاطر آزارهایی که از طرف رومی‌ها و یا حالا یهودیان میدیدن از فلسطین تاریخی به مرز ایران مهاجرت کردند. اون زمان اردوان اشکانی از این گروه حمایت کرده و بهشون کمک کرده که جا و مکان جدیدی پیدا کنن. بعضی اینا به اطراف تیسفون تو عراق امروزی رفتن و بعضی دیگه به نواحی کرخو، کارون و شهرهای دیگه مثل شوشتر و دسفول رفتن. گفتیم که مندایی ها کنار رودخانه ها زندگی میکنن و آیین هاشون پیوند نزدیکی به آب داره. مثلا مراسم ازدواجشون رو کنار رود کارون برگزار میکنن. مردم قدیم خوزستان به صداقت و امانتداری این گروه تاکید داشته و بهشون احترام زیادی میذاشتن. زبانشون هم یه ترکیبی از عربی و آرامیه و الفبای خاص خودشون رو دارن. معمولا مندایی‌ها به ویژه افراد مسن‌تر با ریش بلند و مرتب و سیبیل بلند که روی ریششون میاد شناخته میشن. یه عمامه کوچک سفید هم به سر میذارن که بخشی از نشونه‌های فرهنگیشونه. گفتیم که یه سری از علما سابعین رو اهل کتاب میدونن، اما در یه سری از جوامع اسلامی سابعین به عنوان ستاره پرستان شناخته میشن که خود سابعین با این دیدگاه مخالفن و خودشون رو پیرو یحیای پیامبر میدونن. به نظر میرسه در زمان قدیم بعضی از ستاره پرست‌های شهر حران به خاطر ترس از مسلمین خودشون رو سابعین معرفی کردن و این باعث شده الان یه سری مندایی‌ها رو با اونا قاطی کنن. مندایی‌ها یا سابعین به خدا و قیامت اعتقاد دارن و برای خودشون زبان و خط خاصی دارن. این گروه هم نماز میخونن و هم روزه میگیرن. مثلا روزی 5 بار نماز میخونن. همچنین کتاب دینی هم دارن. کتاب اصلی مندایی‌ها گنزار عباس که به زبان مندایی که یکی از شاخه‌های زبان آرامی شرقیه نوشته شده. آیین مندایی هم نزدیکترین دین زنده به آیین مانوی به شمار میاد. یکی از اصول بنیادین تفکر مندایی اعتقاد به وجود دو خداست که بهش میگن ثنویت. منداییان باور دارن برای محرم شدن عروس و داماد اونا باید در آب غسل کنن. این غسل نشونه از پیروی از سنت‌های یحیی پیامبرشونه. تو این دین کسی که به درجه بالای تعلیمات دینی میرسه و تسلط کامل بر متون دینی پیدا میکنه به مقام گنزورا یا شیخ میرسه. واژه گنزورا معنیش میشه گنجدار. برای رسیدن به مقام گنزورایی یک فرد باید حلالی باشه، یعنی هر دو والدینش از خانواده‌های مندایی باشند. این گروه رسومات جالبی هم دارن که چندین هزار ساله دارن انجامشون میدن. اینا طلاق توی دینشون ندارن، البته استثناءاتی هم هست. از گوشت گوسفند نر استفاده میکنن و نمازشون رو کنار رودخانه میخونن. زبان و خط مخصوص به خودشون رو هم دارن که خیلی خاصه. دروغ رو اصلا و ابدا قبول ندارن و آب براشون یه چیز مقدس و پاکه.
بعضی وقتا میشه این مندایا رو تو اهواز دید، صبح زود یا قبل از غروب زیر پل سفید یا روبروی سیلوی قدیمی اهواز. اینا با لباسهای سفیدشون کنار رودخانه کارون وضو میگیرن و نماز میخونن. اهوازیان بهشون میگن سبی. مندایا هر گوشتی رو نمیخورن همونجوری که گفتیم و برای ذبح پرنده ها یا گوسفند مراسم خاصی دارن. البته پرندگانی که گوشتخوار باشن یا چنگال داشته باشن مثل عقاب و شاهین براشون حرامه. از بین چهارپایان هم فقط گوشت گوسفند نر رو میخورن، البته اگه سالم باشه و هیچ زائده‌ای نداشته باشه. همونجور که گفتیم این دین یک دین موروثیه و کسی نمیتونه به راحتی به این دین گرویده بشه. خب بریم سراغ گروه دوممون یعنی آشوری ها. حتما اسم آشوری ها رو شنیدین. اینا یکی از اقلیت‌های قومی ایران هستن که بیشترشون تو منطقه ارومیه و اطرافش زندگی میکنن. ولی جالب اینجاست که پیشینشون به یکی از بزرگترین امپراتوری های تاریخ باستان برمیگرده. برای بیشتر آشنا شدن با این گروه بهتره که داستانمون رو از باستان و با یک سوال شروع کنیم. آشوریا کی بودن و چطور به یکی از بزرگترین امپراتوری‌های تاریخ تبدیل شدن؟ فکر کنید حدود 4500 سال پیش توی منطقه‌ای که امروز بهش میگیم عراق یه قومی به اسم آشوری‌ها زندگی میکردن. اینا جزء اقوام سامی بودن. اقوام سامی اقوامی هستن که به زبان عبری، عربی و آرامی صحبت میکنن. اسم آشور هم در واقع از خدای ملیشون یعنی آشور گرفته شده. آشور یکی از خدایان بزرگ و قدرتمند تو اساطیر این قوم بوده و شهر اصلیشون هم به افتخار همین خدا شهر آشور نامگذاری کردن. اولش آشوری ها تو همین شهر کوچیک یعنی آشور زندگی میکردن، ولی کم کم تو همین شهر کوچیک شروع به ساخت تمدن خودشون کردن. اینا آدمای خیلی باهوشی بودن، کشاورزی و تجارت رو خوب بلد بودن. همچنین استاد جنگ و محاصره بودن، یعنی نه تنها خوب میجنگیدن بلکه میدونستن چطوری یک شهر رو محاصره کنن و به زانو در بیارن. اگر میخواستن مثلا یک جایی رو فتح کنن اولش چند روز محاصرهش میکردن، بعد با ماشین محاصره مثل برج‌های متحرک و دژکوب دیوارها رو خراب میکردن و وارد شهر میشدن. یه جورایی میشه گفت آشوری‌ها اولین مهندسین جنگی تاریخ بودن. آشوری‌ها همچنین یه سیاست خیلی عجیب هم داشتن، سیاست وحشت. یعنی وقتی یه جایی رو فتح میکردن اونقدر با خشونت برخورد میکردن که بقیه شهر را از ترس بدون جنگ تسلیم بشن. البته حالا فکر نکنید آشوری‌ها فقط جنگجو بودن، نه، اینا توی هنر و فرهنگ هم ید طولایی داشتن، از ساخت زیگورات گرفته تا ساخت لوحای گلی، و البته میدونیم که اولین کتابخانه دنیا رو هم همین آشوریا تشکیل دادن. یه نکته جالب دیگه در مورد آشوریا اینه بوده که اونا به خدایان زیادی اعتقاد داشتن. خدای اصلیشون که قبلا گفتیم آشور بوده، ولی اونا به خدایان دیگه مثل ایشتار که میشده الهه عشق و جنگ یا مردوک هم احترام میذاشتن. البته مردوک خدای بابلیا بوده، ولی وقتی آشوری ها بابل رو میگیرن پیش خودشون میگن که این خدا رو هم به مجموعه خدایانمون اضافه کنیم. یه چیزی که شاید کمتر بدونیم اینه که آشوری ها با ایران هم رابطه و هم تنش داشتن در طول تاریخ. مثلا تو دوره باستان اینا با ایلامی ها و بعدش با مادها درگیر بودن. اینم بگم که آخرش همین مادها که یکی از اجداد ما ایرانی‌ها هستن بالاخره میتونن آشوری ها رو شکست بدن و امپراتوریشون رو به پایان برسونن و به دنبال این پیروزی امپراتوری های بزرگ ایران تشکیل میشه. و اما در رابطه با حضورشون تو ایران، حضور آشوریا تو ایران به حدود 4000 سال پیش برمیگرده، حتی قبل از اینکه آریایی ها وارد ایران بشن، و به واسطه این حضورشون کلی تو تاریخ ایران نقش داشتن. تو دوره های مختلف امپراتوری آشور، مثلا دوره امپراتوری آشور قدیم و امپراتوری آشور میانه، آشوریا به مناطقی از شمال غرب ایران وارد میشن و تو این منطقه ساکن میشن. پس آشوری ها تو دوره هایی که گفتیم به ایران اومدن و بیشتر کنار ساحل غربی دریاچه ارومیه ساکن بودن، از منطقه سلماس گرفته تا دشت ارومیه. اینا اینجا حضور داشتن تا امروز. طبق سرشماری سال 54 حدود 200,000 نفر آشوری تو ایران زندگی میکردن، ولی بعد از انقلاب خیلی هاشون تصمیم به مهاجرت گرفتن، جوری که سال 65 فقط 50,000 نفر آشوری تو ایران تخمین زده شدن. تو اوایل قرن 20 یعنی حدود سال 1900 تعداد آشوری‌های ساکن در شمال غربی ایران به بیش از 76,000 نفر میرسید. این یعنی بیشتر از 1/4 جمعیت استان آذربایجان تو اون زمان رو تشکیل میدادن.
آشوریا بزرگترین اقلیت غیر مسلمان توی ارومیه بودن و حسابی توی این منطقه پررنگ بودن. تو اطراف ارومیه حدود 300 تا روستا بود که از بین اونا 60 روستاش فقط آشوری نشین بود. اما در طول تاریخ اتفاقات تلخی برای آشوریا افتاده. مثلا ماجراهای نسل کشی آشوری ها تو دوران جنگ جهانی اول. تو این دوران ارتش عثمانی با کمک شبه نظامیان عرب دست به یک کشتار وسیع میزنه. اونها آشوری ها و حتی ارمنی ها رو که تو مرز بین ایران و عراق کنونی زندگی میکردن به خاطر تفاوت‌های مذهبی و قومیشون قتل عام میکنن یا حالا از خونهشون میندازن بیرون. این کشتارها باعث مرگ حدود 300,000 نفر میشه. البته داستان ظلم عثمانی ها به آشوری ها فقط به دوران جنگ جهانی اول محدود نمیشه. تو همین دوران بود که آشوری ها حس کردند که برای نجات خودشون و دریافت کمک از قدرت‌های خارجی فرانسه یا بریتانیا باید مذهبشون رو تغییر بدن. به همین خاطر خیلیاشون مجبور شدن به کاتولیک ها یا ارتدوکس های روسی روی بیارن تا شاید بتونن یک حمایت از کشورهای خارجی مسیحی داشته باشن. از اماکن مقدس آشوریان میتونیم به کلیسای مریم مقدس تو ارومیه، کلیسای جامع مریم مقدس، کلیسای سنت سرکیس، کلیسای پنتیکاستی آشوری و کلیسای سنت جوزف اشاره کرد. از شخصیت‌های برجسته آشوری هم میشه به اوین آقاسی، رامونا امیری، قربانی پال، بنیل داریوش، الکساندر آلجورج و اندرو دیوید اوشان یاد کرد. خب ما امروز تو این ویدیو 2 تا از اقلیت‌های دینی و قومی ایران رو بررسی کردیم.